چیزی به لحظه آغاز سال نو نمانده. پسر جوان انگشتش را بلند کرده تا تحویل نوروز را اعلام کند. این نقاشی از قدیمی ترین تصاویر به جا مانده از سفره 7 سین است. سفره‌ای که آن را باستانی خواندند، اما ردیابی آن در تاریخ بسیار مشکل است. برخی اصل آن را در قدیم 7 شین دانستند، اما رسم کهن 7 صنف چطور؟ آیا ارتباطی با 7 سین دارد؟ 7 امشاسپندان مزدیسنا در کجای این ماجرا هستند؟ سفره 7 سین از رازآمیزترین آداب نوروز است. پژوهشگران زیادی درباره آن تحقیق کرده و نظرات زیادی درباره‌اش گفتند، اما هنوز هم تاریخ پیدایش یا همه‌گیری آن محل بحث و تردید است. امروز ایرانیان بسیاری این سفره را می‌چینند، سفره‌ای برای آمدن نوروز که در آن 7 سین می‌گذارند. 7 چیز را که با حرف سین شروع می‌شود: سیب، سرکه، سنجد، سمنو، سیر، سماق، سبزه، سنبل، سکه و البته بیشتر از اینها. چرا تعداد سینها از 7 عدد بیشتر است؟ به این موضوع می‌رسیم. از نمادگرایی درباره این سینها بگذریم که هر کس چیزی گفته و هیچ کدام آنها قطعی نیست. قبل از اینکه تاریخ 7 سین را مرور کنیم، اول برویم سراغ تابلوی نقاشی 7 سین و ببینیم بر سفره آنها چه چیزهایی گذاشته شده. نقاشی را حسین احیا کشیده که به او لقب شیخ دادند، از شاگردان برجسته کمال الملک که از 7 سالگی در کلاس درس استاد حاضر بوده و بعدها خود استاد شده. حسین شیخ کنار سفره نوروزی 5 مرد را در تابلویش کشیده، 5 نفر از 4 نسل، پیر و میانسال و جوان و کودک. تاریخ تابلو 1301 ثبت شده و شاه مملکت هنوز از دودمان قاجار است، احمد شاه. 3 سالی مانده تا رضا شاه بر مسند بنشیند، گرچه کار خود را از پیش شروع کرده. 1 سال قبلش نزدیک به نوروز سال 1300 همراه با سید ضیاءالدین طباطبایی کودتا کرده و دولت فتح الله خان اکبر ملقب به سردار منصور و سپهدار اعظم را کنار زده. سال 1300 سال عجیبی بود. دولت سید ضیاء پس از آنکه به جای کابینه فتح الله خان اکبر بر سر کار آمد، 3 ماه دوام آورد و در خرداد ماه سقوط کرد. بعد احمد قوام السلطنه نخست وزیر شد که او هم در اول بهمن ماه همان سال استعفا کرد. بعد از او حسن پیرنیا ملقب به مشیرالدوله کابینه‌اش را تشکیل داد که نخست وزیر ایران در نوروز سال 1301 بود، همان سالی که حسین شیخ تابلوی 7 سین داستان ما را با رنگ روغن بر بوم نقاشی ترسیم کرد. این رنگ‌های درخشان و شفاف که می‌بینید بی‌دلیل نیست، نور آفتاب است. تحویل عید نوروز این سال سر ظهر بود، در ساعت 12:48 چهارشنبه‌ای خنک که البته خنکیشان را از لباس بر تنشان حدس زدم. این تابلو را بازمانده‌ای بی‌نظیر از مراسم سفره 7 سین در ایران دانستند که خب کاملا هم اینطور نیست. دور سفره سبیل به سبیل مرد نشسته و هیچ زنی وجود ندارد. این که نشد نشانه‌ای درست از یک سنت قدیمی. لابد سفره را هم خودشان چیدند که به احتمال زیاد اینطور نیست. اما تابلوی زیبایی است از نظر رعایت جزئیات و تکنیک و دقت و مهارت. داستانش تقریبا روشن است. 5 نفر یعنی 5 مرد دور سفره 7 سین نشستند در اتاقی اعیانی که می شود از عکس‌های آویخته بر دیوارش حدس زد صاحب خانه از صاحب منصبان دولتی و حکومتی است. 2 تابلو از 2 شخص که احتمالاً تصاویری از شاه قاجار یا شاید اعضای خود خانواده هستند بر دیوار گذاشته شده و یک تابلوی منظره به سبک واقع‌گرا هم در وسط می‌بینیم
که نشان از علاقه آنها به هنر دارد. کف اتاق قالی خوشنقش و نگاری انداختند و حاشیه سفره هم گلابتون دوزی شده. به قول امروزی ها مایه دارند. ببینید 7 سینشان را در چه ظرفهای زیبایی گذاشتند. بلور و چینی و مسی، شمعدانهای زیبا، گلدانهای چشمگیر، میوه های تر و تازه. اگر فکر می کنید اینها معمولی هستند باید بگویم خیر. آن زمانها همه مردم به چنین چیزهایی دسترسی نداشتند. بهتر است از مال و منالشان بگذریم و نگاهی به سفره کنیم. بگردیم 7 سینشان را پیدا کنیم که برای همین به درون تابلو آمده ایم. سیب و سبزه که مشخصند. این احتمالاً سمنو باشد. برخی هم سماق حدس زدند. اگر اینها سیر و درون این دو ظرف هم سنجد باشد، 2 سین دیگر هنوز میماند. یکی احتمالاً این است، گل سنبل. و هفتمین سین کمی سخت است. شاید این باشد، گلی به نام سینره. شاید هم این، نان سنگک. میدانیم که در قدیم در برخی نقاط ایران مثل بعضی نواحی کاشان سنگک را به عنوان سین سفره 7 سین گذاشتند. به هر حال سینهای سفره متنوع است. برخی سکه و برخی سرکه میگذارند. گذاشتن سوهان هم دیده شده. بنابراین احتمال دارد که سین 7م این سفره سنگک هایی باشند که دو طرف سفره گذاشته شده. البته نباید وجود این ظرف را نادیده گرفت که احتمالاً درون آن سبزی خوردن گذاشتند و میتواند سینی بر این سفره باشد. اما سفره 7 سین فقط برای چیدن سین ها نیست، سفره پذیرایی هم بوده. برخی گفتند اساس این سفره نوروزی خود سفره انداختن و دور هم نشینی بوده، مثل سفره های عقد و عروسی یا سفره هایی که برای نذر می اندازند. می بینید که اینجا در تابلو هم دور سفره نشستند و بر سفره شیرینی هم گذاشتند. اینها هم تخم مرغ رنگ شدند، ساده و زیبا. این سوی سفره مقابل ظرف سیب انار گذاشتند که میوه شب یلداست. روی انارها هم یک گلابی میبینید. هر دوی اینها میوه های پاییزند و عجیب است که در زمستان آنها را گیر آوردند. اینجا ظرف غذایی هم دیده می شود. چیزی شبیه سبزی پلو با ماهی یا شاید شیوید پلو با مرغ. شاید هم اصلا غذا نیست. این یکی هم چیزی شبیه نان محلی است و شاید هم سوهان که گفتیم در برخی نقاط آن را بر سفره می گذاشتند. به هر حال آینه‌ای با یک ساعت کوچک رویش، 2 شمعدانی و 3 شاخه گل نرگس هم سفره را زینت دادند. واقعیت این است که چیدن سفره 7 سین قانون مشخصی ندارد و حتی نمی شود رد آن را در تاریخ به همین راحتی پیدا کرد. در دوره قاجار و به خصوص زمان ناصرالدین شاه چند باری در شعر شعرا به این سفره اشاره شده. مثلا میرزا حبیب الله متخلص به قاآنی که ساغر یا همان جام مشروب را بهترین سین 7 سین می داند. عید شد ساقی بیا در گردش آور جام را، پشت پا زن دور چرخ و گردش ایام را. سین ساغر بس بود ای ترک ما را روز عید، گو نباشد 7 سین رندان درداشام را. قاآنی به بازی با سینهای 7 سین در شعر علاقه داشت. مثلا در شعر دیگرش اندام زنان زیبا را بهتر از 7 سین می داند. 7 سین کز پی تحویل گذارند به خان، گلرخان رنگی از آن تازه تر آمیختند. ساعد و سینه و سیما و سر و ساق و سرین، 7 سیناسا با سین برآمیختند. در همان دوره ناصری یعنی زمان سلطنت ناصرالدین شاه، جیهون یزدی هم به چیدن 7 سین و بودن می یا همان مشروب بر سفره اشاره کرده. 7 سین چیده و می خورده و زیور بسته، و از شعف گاه زند بربط و گاهی ارغون. به عقب‌تر که برویم قدیمی ترین اشاره به 7 سین را در شعری از امیر بهاءالدین برندق خجندی میابیم که در روزگار تیموریان میزیسته. او نه تنها ساغر می
که وجود خود ساقی را هم جزوی از 7 سین سفره می داند. چون به میدان طرب رانی براق عیش را، هم ز عین مردمی باید که چینی 7 سین. سبزه سیراب و سنبل، سوسن و سرو و سمن، ساغر می در میان بزم و ساقی 7مین. از اینجا به قبل دیگر اثری از 7 سین نیست، یعنی اشاره‌ای به آن نشده. برخی گفتند خیام در نوروزنامه خود از 7 سین یاد کرده که اشتباه است. برخی هم 7 سین را در قدیم 7 میم، 7 چیز و 7 شین دانستند. علی بلوکباشی مردم شناس اشاره کرده که در برخی نقاط هنوز هم 7 شین میچینند. او به شعری که پشت یک نجومنامه خطی یافت شده و گوینده آن ناشناخته است اشاره کرده که گفته جشن نوروز مردم ایران می نهادند از زمان کیان، شهد و شیر و شراب و شکرناب، شمع و شمشاد و شایع در خان. گرچه نمیدانیم شاعر این شعر از چه دوره‌ای بوده، شعرش هم دلیلی بر 7 شین بودن 7 سین نیست. مورخان نامی از هیچ کدام آنها نه سین و نه شین نیاوردند و در سفرنامه ها هم چیزی پیدا نمی شود. تنها هاینریش بروک خاورشناس آلمانی است که در زمان قاجار و هنگام برگزاری جشن نوروز در ایران بوده و به سینی های بزرگی پر از 7 نوع میوه اشاره کرده. شاید اینجا باید روی عدد 7 تمرکز کنیم که در ایران باستان عددی مقدس بوده. در گاتهای اوستا آمده که اهورامزدا پروردگار آیین مزدیسنا 6 همراه داشته: وهومنه یا بهمن، اشوهیشته یا اردیبهشت، خشتر و ایریه یا شهریور، سپنتارمیتی یا اسفند، هوروتت یا خرداد و امرتتات یا امرداد. به مجموع این 7 تن 7 امشاسپند گفتند، 7 نامیرا که برای مردمان زرتشتی مقدس بودند و برای هر کدام آنها چیزی را به تبرک می کاشتند. ابوریحان بیرونی هم اشاره‌ای به این موضوع دارد. او میگوید رسمی میان ایرانیان است که در روز نوروز 7 صنف از غلات را بر 7 استوانه میکارند و از رویدن این غلات به خوبی و بدی زراعت و حاصل سالیانه حدس میزدند. نکته‌ای که ابوریحان بیرونی اشاره کرده میتواند سرنخی از ماجرا باشد. برخی پژوهشگران حدس زدند که همین رسم به مرور به 7 سین تبدیل شده، یعنی ابتدا 7 صنف به معنی 7 گونه یا 7 جنس از دانه گیاه بوده که کم کم به 7 سین تبدیل شده و مردم به مرور گمان کردند که باید 7 چیز را که با حرف سین شروع می شود بر سفره بگذارند. به این ترتیب هر منطقه‌ای سین خودش را گذاشته و برای همین هم تعداد سین ها از 7 عدد بیشتر شده. برگردیم سر سفره 7 سین حسین شیخ، البته سفره مردانه او. چیزی به لحظه حلول عید نمانده. پسر جوان خانواده که از کت بلندش پیداست احتمالاً فرنگ رفته، به ساعت جیبیش نگاه می کند و انگشتش را بالا برده تا خبر آمدن سال نو را بگوید. پدر با ردای معمول آن روزگار بر تن احتمالاً مشغول خواندن شعری است. شاید هم دعای تحویل سال می‌خواند. درویش پیری که از این بهارها زیاد دیده دست زیر چانه گذاشته و از نگاه بی مقصدش مشخص است که در فکر فرو رفته. احتمالاً در یاد گذشته‌های دور است. اما کودک کنار او نگاه مشخصی دارد. به برادر بزرگش و آن ساعت آن ابزار جدید نگاه می‌کند و منتظر تحویل سال است. پشت مرد درویش که احتمالاً جد این خانواده باشد، مرد میان سالی نشسته با پیپی در دهان. برخلاف دیگران که لباسهایی تیره به تن دارند، او ردایی آبی پوشیده و پیپی بر لب گذاشته. او تنها کسی است که به ما نگاه می‌کند، مستقیم به ما که پس از 1 قرن آنها را می‌بینیم. خانواده‌ای را می‌بینیم که منتظر آمدن عید هستند، اما بدون لبخند شوقی بر لب. پیرمرد چپق به دست
حتی بر سر سفره هم ننشسته. حالت نگاهش آدم را به این فکر می اندازد که انگار می داند ما هم مثل او امید داریم و ترس. سفره 7 سینتان را چیده یا نچیده باشید می دانید از چه حرف می زنم. از آرزوهای خوبی که برای سال جدید داریم و در دل می ترسیم باز هم سال سختی پیش رویمان باشد.